کاراکترهای اصلی انیما همیشه توی ماجراهایی که دارن با یه سری آدما دوست میشن و با کمک اونا به راهشون ادامه میدن تا به اهدافشون برسن. ولی همیشه این دوستی‌ها پایدار نمیمونه و یه جاهایی توی راه زمانی که فکر میکردیم اونا قرار طرف شخصیت‌های اصلی باشن بهشون خیانت میکنن. تو این ویدیو هم من یه لیست از بدترین خیانتکارای انیمه رو براتون آماده کردم که دیگه فکر نکنم کسی رو دست این خیانتکارا بیاد. اگه کاراکتر دیگه ای میشناسید که تو این لیست نبود حتما توی کامنت ها بهم بگید. انیمه وان پیس پر از دزدای دریایی که به خاطر هدفهای متفاوتی که دارن ازشون میشه توقع خیانت کردن تو هر لحظه ای رو داشت. ولی وقتی صحبت از وفاداری میشه سامورایی‌ها حرف اولو میزنن. برای همین هیچ وقت کسی فکر نمیکرد که یه سامورایی یه روز خیانتکار از آب در بیاد. این کانجورو قشنگ ما رو 300-400 قسمت اسکول کرده بود. چطوری یه نفر بیشتر از 10 سال توی ناراحتی یا شادی کنار دوستاشه و انقدر راحت بعد از این همه مدت بهشون خیانت میکنه؟ جاسوس بودن کانجورو یکی از بزرگترین اتفاقات تو کل دنیای انیمه بود و خیلی از طرفدارا رو شوکه کرد. نمیدونم چطوری ولی ریچل از انیمه برج خدا خیلی منو یاد گریفیس میندازه. یعنی مطمئنم اگه گریفیس یه روزی توی مانهوهای کره تناسخ پیدا کنه این بار واقعا دختر میشه و قطعا ریچل بود. ریچل دختریه که به کسایی که تو زندگیش بهش کمک کردن اصلا اهمیت نمیده و فقط فکر خواسته های خودشه. با اینکه قدرت و توان درست حسابی هم نداره بزرگترین و بهترین چیزا رو تو زندگیش میخواد. جاهایی بوده که از کاراش پشیمون بشه ولی به جای اینکه کاراش رو قبول کنه سعی میکنه تا آخر عمر ازشون فرار کنه. من خودم هیچ وقت تو انیمه اتک آن تایتان انتظار نداشتم کسی خیانتکار یا جاسوس باشه، البته تا جایی که آنی رو دستگیر میکنن. آخه تو دنیایی که به جز آدمای تو دیوار فقط تایتانا بودن چرا نیازی به جاسوس یا خیانت داشته باشن؟ ولی وقتی دیدم که راینر و برتوله تو اون لحظه حساس اعتراف کردن که تمام اتفاقات رو اونا انجام دادن، تنها چیزی که بهش فکر کردم این بود که چرا باید همچین کاری بکنن. میتونم بگم یکی از سنگین ترین خیانت‌های تاریخ انیمه بود، نه فقط برای ما، حتی خود راینر هم وقتی کنار ایرن و بقیه بود یه جایی از داستان دچار بحران هویت شده بود. شاید اگه برتولد یا آنی کنارش نبودن کامل یادش میرفت که جاسوسه و تا آخر سمت الدیایا میموند. این کاراکتر شاید کاری کرد که به نظر بعضیا خیانت نباشه، اما از نظر من یکی از بدترین خیانت‌هایی بود که میشد به یه دوست کرد. اول داستان اون یه آدم باهوش بود و هیچ کس به غیر از آکیرا براش مهم نبود. تو ادامه هم همین جوری بود. ولی وقتی میفهمیم که در واقع اون همون فرشته سقوط کرده از بهشت و پادشاه شیاطینه، همه چی به هم میریزه. به خاطر ریو یا همون ساتان آکیرا همه چیزش رو از دست میده. تمام خانواده و عزیزانش قتل عام میشن. اون به خاطر خیانتی که ریو بهش کرده بود هیچ وقت نبخشیدش. ریو در تلاش این بود که همچنان با آکیرا دوست بمونه، اما بعد اینکه دید آکیرا میخواد دوستیش رو با اون تموم کنه میکشدش. سنشن کسی نبود که اصلا فکر کنی تو این انیمه بخواد خیانت کنه، ولی کاری که اون کرد نه فقط خیانت به بهترین دوستش بلکه خیانت به تقریبا کل آدمای انیمه شیکی محسوب میشه. اول داستان اون راهبی بود که اعتقاد داشت حتی برای نیاز هم نباید جون موجودات دیگه رو بگیری. اون میخواست به توشیو کمک کنه تا مشکل رستاخیزا رو حل کنه و روستا رو نجات بدن. اما وسط داستان خیلی یهویی کلا نظرش رو عوض میکنه و برای کمک به سوناکو حتی حاضر میشه یک انسان رو بکشه. به خاطر کاری که اون کرد این نسل‌کشی‌ها تا چندین قرن دیگه ادامه داره و معلوم نیست آدما کی دوباره بتونن شیکیا رو پیدا کنن و از بین ببرن. یکی از شوکه کننده ترین چیزای انیمه ناروتو این بود که زتسوی سیاه نه تنها جاسوس کاگویا بود بلکه همه چیز در واقع زیر سر اون بود. اول ایندرا رو وسوسه کرد تا با آسورا سر رهبری خانواده بجنگه،
بعد اون لوح هاگورومو رو که بعداً بهش لوح خانواده اوچیها هم میگفتن رو برای درست کردن تسوگیمی ابدی دستکاری کرد. در واقع اون با استفاده از آکاتسوکی تونسته بود اوبیتو رو زیر نظر بگیره و از اون طرف کنترل بدن مادارا رو هم تا جای مال خودش کنه. اون قرنها هر کاری میتونست برای احیای کاگورا کرد که در آخرم موفق شد. یکی از محبوبترین ویلن ها و خیانتکارا کسی نیست جز آیزن سوسکه. اول ماجرا فکر میکنید که اون یه آدم مهربونی که خیلی بقیه اهمیت میده و هر کاری برای راحتی زیر دستاش میکنه، ولی در اصل به هیچ کس و هیچ چیز اهمیت نمیده و فقط اونا رو یه پله برای رسیدن به اهدافش میدونه. اون در اصل از سور سوسایتی متنفر بود و وقتی هم که ایچیگو به اونجا حمله کرده بود، با اینکه یکی از فرمانده‌ها بود، نه تنها کاری برای اونجا نکرد، حتی خوشحالم بود. جالبه که به دوستی یا دشمن بودن کسی اهمیت نمیده و اگه براش مفید باشه با هر کسی همکاری میکنه و از اینکه بهش خیانت بکنن هم نمیترسه، چون به خاطر قدرتش خیلی مغروره و از پس کاراش برمیاد. اینم بگم که از تخم مرغ آبپز خیلی بدش میاد. خب بچه‌ها، به پایان ویدیو رسیدیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر از اینجور ویدیوها خوشتون میاد حتما ما رو سابسکرایب کنید و توی کامنت‌ها نظرتون رو حتما بهمون بگید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.